میگن ایتالیا به زوریخ از و خیلی مسیر قشنگی داره. با هم ببینیم مسیره. اوه ساشا اوه چرا جووناشون اجازه نمیدن؟ خیلی کم پیر میشن احتمالا میاد. دوستا واقعا میرم خونه هاشون برم ببینم بشینم. یه با باید یه تور از طرف غرب به شرقش بریم. اون خیلی خوبه. خیلی روستاهای قشنگی داره. من دوستان برم تو ایزمیری طرف خونه هاشون ببینم توش دیدمانشون. خیلی کلاسیک بود بعضیاش. اکثرش تو ایر بی ام بی که نگاه میکردم خیلی کلاسیک بود. چقدر قشنگه این وقت. ساشا اون برو نگاه میکنم. Ja, nee, wij hebben twee gewoon. Eentje zo'n beetje. این کوب که اینجاست چیزه فروشگاه های تقریبا ارزون فروش سوییسه. سوپریه آره. تو سوییس مثل الدی آره. میبینی روستایی در قشنگی بیده؟ ساشا هلش کن بزن پاس یه رودخونه‌مون وسط دارن میبینی؟ آخرشه بهشته اوه برای تنه جانم بینید اینجا گرومه اینجا همونجا بود که گفتم وای میستاد قطار پیاده میتونستی بشی الان دیگه نمیشه اینجا بارونی آره بارونی بارونم میاد برف رو میبینی اون بالا ساشا
Also chocolate. Now it's okay. Thank you, Hannah. Very good job. Let me control. It's okay. Hannah is beautiful. That's all. Always Hannah is raining. Because it's raining. Oh, wait. چجوری اینجا یه ذره الان به حالت پاییزی شد یه دفعه. It's water. No, it's tea. Tea with water. Yeah. No milk. چونانیم چی داره میده ساشا؟ Magic ticket. Coffee. Oh, I bet it. خیلی شد قربان $5.